داداش خوبم، من همیشه تو این ماشین تنهام، هر جا میخوام برم تنهایی میرم. داداش باشگاهمو تنهایی میرم، تنهایی گریه میکنم، تنهایی قهوه میخورم. برادر خوبم، از جای به بعد میفهمی تنها نگران واقعیت مادرته، شبا باید زود برگردی خونه. از جای بعد میفهمی تنهایی 10 قدم از بقیه جلوتر وایسادی. میگه ما کم رفاقت کردیم، رفاقتایی داشتیم که سر رفاقتمون قسم میخوردن. الان از اون رفاقتا فقط یه سینه استوری مونده، تو خیابون همدیگه رو ببینیم جواب سلام همدیگه هم نمیدیم. دوست مهربونم، هیچکی از موفقیت تو خوشحال نمیشه. به خاطر همینه وقتی بدبختیاتو استوری میکنی سینه استوریات بیشتر میشه، افراد بیشتری تو رو میبینن. داداش همه دنبال اینن تو یه جا زمین بخوری. حواست به قلب مهربونت باشه داداش خوبم. تنها چیزی که حتی بعد از مرگت هم تاریخ انقضا داره آبروته. ببین کی داره بغلت میشینه. اگه میبینی کسی که ارزش نشستن کنار تو رو نداره، داداش با هیچ کس نگرد. ببین چقدر حال روزت بهتره. ببین همه اونایی که حتی سر عشق و رفاقت و همه چیشون قسم میخوردن، بهتریناشون هم دیگه رو فروختن. مراقب قلب مهربونت باش.